فرق ماهیخور حرفه‌ای با ماهیخور مبتدی تو اینه که حرفه‌ای‌ها دنبال یه طعم خاص میگردن، مبتدی‌ها میگن که میشه یه ماهی من معرفی کنه که تیغ ریز نداشته باشه، نتیجهش میشه این ماهی. این میتونه یک ماهی خاص باشه برای افراد حرفه‌ای که طعم خیلی خاصی داره و بی‌نظیره. یه مقدار زحمت داره قطعا این ماهی برای خوردنش و پختنش، ولی مطمئن باشید که نظر شما رو در مورد ماهی‌های سایز کوچیک عوض میکنه. برای سرخ کردن ماهی زبون کافیه که پشت و روشو نمک بزنید، این ادویه ماهی رو با آرد سفید ترکیب کنید، آغشته بکنید و سرخش کنید. اگر هم ادویه رو نداشتید میتونید از زردچوبه کمک بگیرید. کار شما راه میندازه ولی مثل ادویه قطعا نمیشه. به شدت توصیه میکنم برای کسایی که عاشق ماهی ترد و خوشمزن. این قسمت تردش من بیشتر از همه دوست دارم. تیغ ریزم که خیلی کم داره. ماشاءالله. مثل چیپس میمونه.